الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم باز در مورد خطاهای رایجی که در حج هست صحبت میکنم. خطایی که بعضی از مسلمان‌ها از سر ناآگاهی این را انجام میدند. یکی از چیزهای خیلی بارزی که وجود داره، وقتی که مسلمانان میرن عرفه رکن مهمی از ارکان حج هست و وقوف در عرفه، یعنی در عرفه شما حضور داشته باشید. سرزمینی است، صحرایی است، در این صحرا شما حاضر بشید و در اونجا مشغول انواع و اقسام ذکر و عبادت بشید. و اون روز ذکر، روز دعاست، روز عبادت، روز توحیده. ولی در اون میان هم خطاهایی صورت میگیره. خطاها از این قبیل که در اون روز مبارک، روز بسیار مهمی هست، بعضیا مشغول بیشتر وقتشون مشغول خوردن و خوابیدن و خلاصه حرف زدن های الکی و گاهن مشغول شدن با گوشی های موبایلشون و گاهن مشغول شدن با حرفای بیفایده‌ای که نه نفعی برای دینشون داره نه دنیاشون مشغول میشن، یا بعضی مشغول دنیا هم میشن و این یک خطا است. خطای دومی که وجود داره دعا کردن به سوی کوه عرفه هست. جبل عرفه رو دیدید شما، در اونجا یه عمود سفید رنگی رو گذاشتن که در زمان پیامبر نبوده، پیامبر هم بهش دستور نداده این باشه. حالا چه کسی این رو گذاشته، در چه تاریخی گذاشته شده بماند، در تاریخ‌های متأخر گذاشته شده، در زمان صحابه و تابعین و تابعی هم نبوده. 3-4 قرن بعد کم کم در زمانهای متأخرتر، حتی در زمانهای شاید برمیگرده به چندین قرن پیش، ولی هر کسی این رو گذاشته اثر ناآگاهی و جهل بوده، یا ابتداء این رو گذاشته که بگه این جبل عرفات. پیامبر رو به این کوه دعا نکرده، نرفته بالای این کوه جبل عرفات. امروز مردم سر و دست میشکنن که خودشون رو به بالای کوه برسونن. چقدر مردم اذیت میشن، اینقدر فشار به هم دیگه میارن، هر کسی میخواد از روی کوه دیگری بره بالای این کوه، در حالی که هیچ اجر و فضیلتی نداره. رفتن بالا از جبل عرفه هیچ فضیلتی نداره. پیامبر در پشت این کوه دعا میکردند، میومدن پشت کوه دعا میکردن، اون کوه عرفات، جبل عرفات، اما روی کوه نرفتن، رو به اون کوه هم دعا نکردن، پشت به اون کوه دعا کردن. الان کسانی فکر میکنن اگر رو به اون کوه بیستن دعا کنن اجر و ثواب داره، در حالی که این گونه نیست. هیچ اجر و ثواب و مزیت خاصی نداره. حالا جبل الرحمه هست، درسته، و اما ایستادن در اونجا، ببینید در حدیث که اومده فضیلت خاصی در اونجا نداره. پیامبر اکرم علیه السلام پشت اون کوه، یعنی پشت به کوه ایستادند. در حدیث که میگه انما وقف رسول الله صلی الله علیه و سلم خلفه و جعله بین یدیه تجاه القبله، پشتش ایستاد و به طرف بین پیامبر و بین قبله جبل الرحمه بود، نه پشت به کعبه، پشت به قبله. پیامبر رو به قبله ایستادند، نه رو به جبل، و فرمودند وقفت ها هنا و عرفت كلها موقف. میگه من اینجا ایستادم و عرفه همش موقفه، هر جاش بیستی خوبه. میگه من اینجا ایستادم، شما هم هر جا بیستید درسته. به این معنی نیست که این جایی که پیامبر ایستاده بر بقیه جاهای دیگه‌ای که هست در عرفه اختصاص داره، تمیزی داره، ثواب خاصی داره. این گونه نیست، بلکه پیامبر در دعاش رو به قبله ایستاده، نه رو به جبل، رو به اون کوه. بگیم این کوه رو هدف قرار داده در دعاش، فکر کردین این دعا، این کوه فضیلتی داره. میگه در روایت اهل علم میگن هر کسی التزام پیدا کنه به این موضوع، خودشو ملزم بدونه به این، باید حتما رو به جبل عرفه دعا کنه. اشتباه بزرگی است. کسی که حالا یک طرفش، اگه کسی این طرف ایستاده، خب این کوه وسط میفته بین
کسی که دعا میکنه و بین کعبه. و اگه کسی که بعد اون ایستاده چیکار باید بکنه؟ نباید پشت کنه به کعبه، به قبله و رو کنه به این کوه و دعا کنه. اگه این کار رو کرد کار غلط و اشتباهی کرده و خلاف سنت است. سنت این رو به کعبه دعا کنید، نه رو به جای دیگری. پیامبر این کار رو نکرد و پیامبر از جبل الرحمه هم بالا نرفت و ایستاد همون جایی که بود و عبادت رو شروع کرد. ولی امروز اون بدعتی که صورت میگیره اینه که مردم دارن یک ازدحامی صورت میگیره در اونجا، فشاری به مردم میاد در اونجا که بخوان خودشون رو به بالای کوه برسونن و در اونجا دعا کنن، در حالی که همون پایین بیستید و دعا کنید و رو به کعبه و رو به قبله بیستید. پشت به قبله رو به کوه غلط و اشتباه بزرگی است و حتی باعث میشه این که تصور این که برای این کوه مزیتی وجود داره و کم کم شکل تعبد شما عوض میشه، به جای اینکه خدا رو مورد خطاب قرار بدید اون سنگ و این ستون و این علمی که اونجا هست رو مورد خطاب قرار میدید. خدا به همه ما بصیرت بدهد. یکی دیگه از خطاهای رایجی که وجود داره اعتقاد این که در بحث چیز هست، سنگریزه هایی که برمی‌دارید و منا و مزدلفه رو هم بگم. بعد اینکه عرفه تمام شد، برگشتن به مزدلفه، موندن در مزدلفه، در اونجا واجبه بمونید شب و بعد از طلوع آفتاب، بعد اینکه نماز فجر رو همونجا میخونید، طلوع آفتاب که زد میرید. مزدلفه هدف مبیت مزدلفه است. بعضیا اشتباه حالی میشن اونجا رو شب تا صبح میشینن، حرف میزنن یا مشغول ذکر و راز و نیاز میشن. همه اینها در اون شب اشتباه است. در اون شب فقط سنت و اجر و ثواب مال مبیته. یعنی چی؟ یعنی بخوابید. خوابیدنی که اونجا هست براتون ثواب داره، ثوابش از بیدار بودنتون بیشتره. همون شب رو مبیت به مزدلفه داشته باشید، در اونجا بخوابید، استراحت کنید، بیدار نمونید. همین که اونجا رسیدید جایی رو برای خودتون مهیا کنید و بخوابید. این اجر ثوابش رو استراحت کنید. فردا صبح بعد از نماز صبح حرکت میکنید به طرف منا. اما خطا اینه که بیدار میمونن عده‌ای، یا خطا اینه که بعضیا قبل از طلوع آفتاب حرکت میکنن به طرف منا. باید حتما نماز صبح رو اونجا بخونن، بعد اینکه آفتاب طلوع کرد حرکت میکنن به طرف منا. ولی بعضیها همون یک لحظه، یک ساعت، 2 ساعت میشینن و بعد دیگه میان به طرف منا برای رمی جمرات. یک استثناء وجود داره برای کسانی که مریضن، کسایی که زنی همراهشون نمیتونن ازدحام رو تحمل کنن، زودتر حرکت میکنن از مزدلفه، فتوا داده شده. ولی اصل اینه که همه بدون استثناء بمونن. اگر زنه، اگر مرده، اگر در هر سنی هست، در هر وضعیتی هست، من کسی که شرایط خاصی داشته باشه که بتونه این رو رعایت نکنه. و اجر و ثواب در این هست که انسان شب رو در اونجا بمونه. موضوع بعدی موضوع سنگریزه ها است. نیاز نیست شما از یه جای خاصی سنگریزه بردارید، هر جا که گیرتون اومد سنگریزه برمیدارید. در رمی جمرات یه نقطه خیلی مهمه و خطای رایجی است که بعضی فکر میکنن این ستونی که اونجا زده شده به عنوان جمرات هست، بعضی فکر میکنن اون شیطانه و داره به شیطان میزنه. بعضیا دارن با چوب میزنن، بعضیا با کفش میزنن، بعضیا خلاصه بعضیا رو دیدی که خیز بر میداره برای زدن، خیلی محکم بزنه این رو، در حالی که همون کارشون کار شیطان هست. شیطان به دلشون میندازه که این کارشون کار خوبیه. بلکه رمی جمرات با سنگریزه هایی میزنید و پیامبر اکرم علیه السلام فرمود این جمرات گذاشته شده برای ذکر خدا، یعنی بگید الله اکبر و بزنید این رو. حالا این یک رمز هست، یک نماد هست گذاشته شده، ولی در اصل اگه لازم هم باشه انسان قصه ابراهیم و هاجر رو هم تداعی کنه در ذهن خودش، مهم این است شما این رمز رو انجام بدید، نه اینکه فکر کنید با دمپایی زدن درست نیست، اصلا جزو جمرات حساب نمیشه. و اعتقاد این که فکر کنی تو با این کار داری شیطان رو میزنی، اشتباه داری میکنی. شیطان زدن با اینه که تو خدا رو ذکر کنی، هر چقدر خدا رو بهتر و اون گونه که سنت پیامبره انجام بدی، اجر و ثواب بیشتره و شیطان رو خاکی کردی و زدی. این که شما تابع پیامبر باشید، شیطان رو بیشتر از هر وقتی
ضربه زدید. ولی اینکه برعکس کنید، شما بیاید دمپایی بزنید، دمپایی زدنتون خلاف سنت پیامبره، خلاف سنت پیامبر و صحابه و تابعین و بقیه است. اصلا در اسلام نیومده این کاری که شما میکنید بخواید با دمپایی بزنید، بلکه این رمزی گذاشته شده برای ذکر خدا. شما فقط باید سنگریزه بزنید. هر چیز دیگری رو که بخواید بزنید به اون ستونهایی که وجود داره شرعا حرامه و جایز نیست این کار رو بکنید. انما جعل لذکر الله، اینا گذاشته شده شما خدا رو ذکر کنید و در هر سنگریزه‌ای که میزنید یاد خدا بیفتید و الله اکبر بگید و ذکر کنید خدا رو. این درسته. ولی وقتی که شما دمپایی میزنید نوعی اهانته، فکر میکنید دارید به این جمرات و این ستونی گذاشته اهانت میکنید و این درست نیست و شیطان از این کار شما خوشحال میشه، در حالی که شما دارید قصدتون اینه که اون رو بیشتر خلاصه بهش بد بگید، اهانت به شیطان بکنید، ولی برعکسش شیطان از این کار شما خوشحاله. چرا؟ چون شما از سنت پیامبر دور شدید و شیطان دوست داره شما را از سنت پیامبر دور کنه و این کار هم از خطاهایی است که بعضیا معتقدند که این کار رو باید بکنند. و موضوع دیگری که وجود دارد، باز در همه این موارد که عرض میکنم همیشه رعایت کنید که ازدحام رو، قوانین رو رعایت کنید که راحت‌تر حج انجام بشه و برای کسی مزاحمتی ایجاد نکنید. از جمله خطاهای دیگری که رایج هست و وجود داره متاسفانه این هست که شاید بعضیا مرتکب اون میشن. بحث اینه که ارتکاب بعضی از محظورات رو نمیدونن چه وقت تحلل، یعنی دیگه از احرام اومدن بیرون، مرتکب بعضی از محظورات میشن. اون محظورات رو قبلا هم گفتم ولی باز هم تذکر میدم که این محظوراتی که وجود دارد، ممنوعاتی که وجود دارد، باید حتما متوجه باشید. یکی از این مسائل رو انجام بدید. یکی اینکه بعد اینکه از مزدلفه برگشتید اول رمی جمره میکنید، بعد میرید قربانیتون رو تقدیم میکنید، بعد موهاتون رو میتراشید و این گونه تحلل اول هست. تحلل اول یعنی چی؟ یعنی همه چیز بجز همبستری با همسرتون براتون حلال میشه، بجز همبستری همچنان حرامه، جزو محظوراته. تا میرید طواف میکنید، طواف که کردید، طواف رکن یا طواف افاضه که کردید، همه چی بر شما حلال میشه. باید متوجه این نقطه باشید که مرتکب خطایی نشید. برداشت غلط نکنید از مسائل. این ایام ذکر، ایام عبادت، ایام طاعت. به خودتون یه مقداری فشار بیارید، ملذات رو کنار بذارید و اینکه حتی اونایی که حلاله، ببینید مسائل خوشبویی حلاله، گرفتن ناخن حلاله، مو گرفتن حلاله، همبستری حلاله، ولی در حج ممنوع میشه. چرا؟ چون اختصاصا ذهن و فکر و همه چیز شما ذکر خدا و عبادت و طاعت خداوند باشه. از جمله خطاهای دیگری که وجود داره اینه که در حج بعضی وقتی که دارن طواف میکنن، طواف رو برعکس انجام میدند. یعنی طواف رو باید از حجر الاسود رو دست رو طرف چپتون باشه، شونه چپتون، و طواف رو شروع کنید. بعضیا برعکس این رو دارن انجام میدن و فکر میکنن این گونه اجری دارند و به پشت برمیگردند. این خطای بزرگی است. و همچنین یکی دیگه از خطاهایی که در بحث حج وجود داره، اعتقاد این که بعضی فکر میکنن خطاست، این که به خودشون سخت میگیرن، فکر میکنن بستن ساعت یا کمربند یا این مسائل حتما جزو محظورات است، در حالی که جزو محظورات نیست. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود چند چیز رو ممنوع کرد بر مردم: لا یلبس المحرم القمیص ولا العمامة ولا البرنس ولا السراویل. چیزایی که ممنوعن اینا هستن. لباسهای دوخته فرمود که پیراهن، عمامه، شروال، اینا حرامه بپوشن مردان.
مردان باید یه لنگی دور کمرشون میبندن، یه ازاری هم رو شونشون میندازن و میشه از کمربند استفاده کرد برای بستن لنگ، میشه از ساعت داشته باشید تو ساعت مچی، هیچ اشکالی ایرادی نداره. بعضی فکر میکنن که این چیزایی رو خودشون فکر میکنن که حرامه. یکی از قضایی که خیلی لازم هست دانسته بشود، یک اشتباهی که صورت میگیره، خطا میکنن بعضیا، سنگی رو که برای رمی جمرات جمع میکنن این رو میشورن. بعضی میبرن این رو میشورن یا شاید بعضی معطر میکنن، بعد با این سنگ دارن میزنن. درست نیست این کار و این خلاف سنت، نیازی به این کار نیست. این خطای رایجی که شما مرتکب میشید و فکر میکنید که شستن اون درسته. ببینید در حدیث اومده رما رسول الله صلی الله علیه و سلم الجمرات بحسن لم یغسله، پیامبر اون رو نشسته. در سنت و سیرت پیامبر این گونه بوده که این گونه رمی میکرده. همونطوری که امام احمد هم میگه انه لا یستحب، ثوابی نداره، مستحب نیست شستن اون سنگریزه هایی که میخوای به جمرات بزنی و از پیامبر چنین چیز روایت نشده و این رو باید حتما متوجه باشید. و یک نقطه دیگری که وجود داره مسئله توکیل دادن. میشه کسی رو وکیل کنید، مخصوصا برای خانم ها در حالی که ازدحام شدید هست، برای رمی جمرات میشه کسی دیگه به جای شما بزنه. رمی جمرات رو عزم میکنم. طواف رو نمیشه ولی وقوف عرفات رو نمیشه، اما در زدن جمرات، یعنی سنگریزه بزنی به اون ستون ها یا رمی جمرات میگن، میشه این کار رو بکنید. با توجه به اینکه حدیثی که در این باب مقداری هم ضعف درش هست، ولی علل عموم جایزه که اگه زنان نمیتونن یا ازدحام زیادی وجود داره برای اینکه بزنید به اون سنگریزه رو بزنید یا رمی جمرات بکنید، بهترین کار این هست که کسی رو توکیل کنید و شرعاً جایزه. خانم میتونه شوهرش رو وکیل خودش کنه برای زدن این سنگ ها. 7 تا سنگ خودش رو میزنه، بعد 7 تا سنگ خانمش هم میزنه و به نیت ایشون میزنه و شرعاً این هم جایز هست و این کار رو میتونید بکنید. بعضی فکر میکنن باید خودشون حضور داشته باشن. خب وقتی که ازدحام زنان رو با مردان وقتی که در اونجا قرار می، هم باعث مشکلات خاصی برای خودش میشه، هم باعث میشه که خب به هر حال مردمن، زنه، مرد، جوون، پیره و قطعا مشکلات عدیده رو ایجاد میکنه. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.